آقا منیر داده. آقا منیر کیه؟ یه پیمانکار خیلی بزرگه. گفته میخوام برای یه کار جدید استخدامت کنم. اینم پول همونه. چیز دیگه ای نگفت. 1 میلیون؟ پس فردا با ماشینمون میری؟ داشت دروغ میگفت مهوش. این پول رشوه است. منم باید به جاش همه کاراشو خوب و بدشو امضا کنم. میفهمی چی میگم؟ خب امضا کن دیگه. به بابا چی کار داری؟ به بابام کار دارم مهوش. بابام فکر میکنه لگد زدم به قبرش. بابات فوت کرده. برای اون چه فرقی میکنه لگد بزنی یا نه؟ این حرفا چیه داری میزنی؟ باشه پس چرا اینا رو آوردی تو خونه؟ آوردی نشونم بدی دلمو آب کنی؟ آوردم که ایمان خودم رو چک کنم. آقا منیر فکر میکنه که اگه 2 روز این پولا رو تو خونه نگه دارم نظرم عوض میشه. ولی من میترسم مهوش. میترسم این همه پول تو خونه نگه دارم. دیگه چطوری بخوابم؟ خب پس باشه بیدار بمون. حالا یه لحظه صبر کن. تو برای چی عصبانی میشی؟ تو این پول پس نمیدی. اگه خدا بهمون لطف کرده شکرشو به جا بیار. این پول تو کمد بذار و بخواب. میگی رشوه بگیرم؟ این رشوه نیست دانیال. مزد زحمت و کارته. آخه چقدر کار میکنی؟ کل روز رو اون موتور داغون میچرخی. از یه آدمی مثل مانتی مطلق میشنوی. یادته؟ اون روزی که موتورت روشن نمیشد. روحم 4 ساله شده. هنوز نفرستادمش مدرسه. تا واسه ثبت نامش پول جمع میکنی به یه بهونه خرج میشه. 3-4 تا شلوار داری و 4 تا پیراهن. وای دارم فکر میکنم امشب میخوایم بریم تو چی میپوشی؟ یه بار به هم نشون بده. چیه؟ پولا رو میگم. اینهاش. من باورم نمیشه دانیال. منم باورم نمیشه مهوش. سرم داره گیج میره. تو یکم بگیر بخواب. استراحت کن. نه من خوابم نمیاد. هنوزم تو فکر پدرت یاره؟ نه دارم سعی میکنم پدرم رو فراموش کنم. پدرم فوت شده. فقط خب باشه. میخوام هر جا که هست خوش باشه. با این یه ذره حقوق زندگی پیش نمیره. من برم دست صورتمو بشورم بیام. فرشته های بابا هم خبر ندارن که 1 لیتر بنزین شده 110 روپیه. شهریه روحام 10,000 تاست. یه شنبه هم که بره پیکنیک همه پس اندازه تمام میشه. میدونم دیگه. برگر که میخرم میگم کدوم از همه ارزون تره. به خوابم هم که بیاد میگم یه چیزی گفتی و رفتی. خودت هم بودی نمیتونستی. بابا من خیلی شرمندم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.